السلام علیکم. صبح تمام شم بخیر. امیدوارم که امروز جمعه شم یک روز خوب باشه انشاءالله. د موفقیت، د خوبی، د خوشحالی و سلامتی تیر کن. دا هر سری دنیا که هستین احترامات از ما د خدمت شم برسه. یک موضوع د دل ما است از بسیار دیر. این موضوع رو مگم. معاشره 100% منیشی منافقت زور شده. منی سوسایٹی کوئٹہ منافقت بسیار زیادہ عروج خیا و باین توقین ای منافقت رکی رواج ده. ای منافقت رکی مضبوط منا. ای منافقت رکی به اصطلاح کوئٹہ گیا کی پروان چڑھاو منا. ہر کس بے خارا، ہر کس بے خارا. چیچی شکایتہ مایا اس کدم کدم محلہ اس کدم کدم گلی، لیکن کس گوش بال نہ منا. ایچ کس ہم گوش بال نہ منا. ہر کس شولے خوردہ درو پر دیکھ منا. یک طبقه مخصوص است که او دا هر کس چنگاوا، کس سر بال کدو نمیلا. یک گروپ مکمل کٹا گروپ تیار کده نامای دخترانه یا لیکن توق دا کمنٹ ایکی فلانی رین تر کنم او تو دختری تو چطور هم تر گپ مکی، تو چطور داو مزدی، تو بزی قص کلو مضبوط چیکداری اسلام تو بز چطور ایکی گو کس تو دختر ہوتی ہوئی چطور هم تر مکی نا. و تو پروفایل چطور خوار کدم شی 4 روز شده تیار شده، 3 روز شده تیار شده، 10 روز شده تیار شده، 1 ماه شده تیار شده. ای طرح دمار استعمال منن کی امار کس کی دان خواست کد شمو لشکر دوکری کن کی وہ دیگا گپ نہ کیا. ما یک نقل بس تاریخی نقل نم. ما بلی ایگو کس انتقاد ننم. اگر ایگو کس غلط کار کد ازی بات مگم، لیکن ما خوش ندرم ادم شخص را ٹارگٹ کنه نه. ضرور نیه امو اخلاق را آدم نشو بید، امو خوبیار آدم نشو بید، امو بدیار تنقید کنه. او بدیر هر کس که منه ده خود نقره دیگه. یک بدیر آدم ما یک دفعه چند دفعه رشوت خوری رو بد گفتم. یک آدم مر صفا گفت ده تمام دنیا رو گپ بگی هم رشوت خور رو گپ نزن. یار تور نگفتم ما امی عمل را مگم نه. امی عمل رشوت خوری رو مامو، لیکن او تمام رشوت مخوره و تمام زندگیش سر تا پایش از رشوته. و تا که تو بگی رشوت دور آتش میلگه. ویلالی گپ یہ کی بلی عمل آدم گپ مگه بلی وہ شاخ خاص یک انسان چیه حیثیت داره که آدم بیشه بلی زو گپ ده نه. ما د جوانیای مو د انقلاب ایران انقلاب هم ده بود. هر کس که ندیده دیگه چمکورکی کور قبول بله دیل شی. لیکن یک از دوستای مو کی آجه شگنا نیشنلٹی ایرانی رو در آزره یا حالا استریلیا رفته ما خبر نیم. خدا اور نگاه کنه اگر زنده یا اگر فوت کده شد خدا بیا مرزده. ای سال یک دفعه 2 دفعه ایران ما رفت. خانه آجه خینا ما رفت. ای دم اولا انقلاب ایران رفت واپس سمادک بز نقل کد. گفت زیدان ایک 3-4 گھنٹہ سفر کدی امون مو ازرگو امون ده ایران هم کستا بیگا والا پیشین والا بسا میشی موری طرف مشرط نه. دیگه مگا رفتی بسیار دیر 3-4 گھنٹہ تیرش ده دشت خدا رسیدی که در روشنگی موتر بسیار رشه. بیخی کلو بس استا یا مردم آیا تاش ده دنیا پر از آدمه. ایرانیا صلوات ملوات قدر خان گفت که والله خدا خیر کنه جی اکسیڈنٹ شده تصادف گفت شاید موتر بستات اکسیڈنٹ کرده. خلاصه موم رسیدی گفت یک دنه پاسدار موتر گفت حالا یک ساید استا کو. یک ساید استا کدی تمام مسافرار گفتا شند صف استا شند لاین مو کوٹگیا لاین مگی صف را گفت تمام ورد صف د لاین استا کد از تمام اول کلینری بس را استا کد. کلینری بس استا کد گفت
سن مافتی گفت توخ کو این بیچاره سن مافتی توخت گفت چیز معلوم میشه وار چی توخت گفت یه چیز معلوم نمیشه باز گفت ایرانی هم اول نه دوش پدر سوخته گفت پدر سوخته مگه خیلی گناه کردی امام را نمیبینی آدمی انپڑھ بود بیچاره قدر دماغشم کار نمیکرد ای شیطان تا باز تو خط گفت من که هیچی نمیبینم قچبلاق عزت درویش ترقاس بخی گفت آتش برخک کت خو حالی بعضی وقت مگه که تو چپلاق که آتش برخک نه تو شری تر گفتی و یک لفظ مردم استعمال منه دیگه چاگه چپلاق شکدا خبر آتش برخک دلجی منه یا نمونه گفتو بیچاره گریه کد گفت با قرآن ما نمیبینم گفت یک لقدم د بوکسیش سبده کت بال شد د گوش یک شوک زد باز گفت سر مافتی سیل کو قدیس خو بال کت گای باریک الله ماشاءالله گفت امام روش کدم گفت همی تر 8000 کس پرسان کده رفت مردما سیل کد گفت تری ماوش کدم مار کس سیل کد گفت ماوش کدم واریز ما رسید علی ایرانی خبر نیم توهین مونه که چی رقم مونه مور همیشه مگه مالی کجایی مو مال خودون مو مال گور مال مگی دیگه نه مگه ماکتم مال پاکستانم گفت تو چیز منگانی من مافتی ماکتم امام خمینی رو منگانم گفت خنده کد گفت خیلی زرنگی مر تیر کد هر کسی بیچاره که نمو فهمید که گفت یه چیز معلوم نمیشه گفت یک لغت سبدام که یک چپلاق نه خوی تیر شد واقعی ایران دمو روزا کی نقل کرد قدرتی یک هفته 10 روز بعد یک ماه بعد اینجا کویتا آوازه شد که امام دبلی مافتی معلوم میشه این شب جمعه گفت هر کس کی تو کنه امام را مینگرنه پوره علمدار روड وقره خبر کت امام معلوم نشد یک دن ملا صاحب مردما رفت پیش ازو ما از خاطر احترام اولاتایش بسیار خوب آدمای نامش نمیگرم رفت پیش ازو گفت که والا ملا صاحب مودی شاور چی تو خدی خمینی بله مافتی معلوم نشد ملا گفت خبری هر کس کی جاندومیه هر کس کی ایمان چی کمزور ہے وہ نمیگرنا صرف همو آدما کی ایمان چی مضبوط ہے همو آدمای بهشتی مینگرنا جاندومیا نمیگرنا دیگه پنجشنبه باز اعلان کرد که تو کنیم شاو باز معلوم میشه این آوازه ده تمام حضرت تیچ شده مشوقیه همونا که بلیم زیگه باور داشت که باید خود صرف آدمای با ایمان بینگرن آدمای بی ایمان آدمای جاندومی نبینگرن ایره برادر جان عزیز یگو نفر پیدا نشد که گفت ما ندیدو یعنی هر کس دشمنه چون کس به ایمان نیست کس خود به ایمان نموگه نه کس خود جاندومی نموگه قد ازی نقل مماثلت را از اردو ترجمه کردم برایشم یک مرتکه بیکار بود دغولی روड بسیار کونه زمانه مگه دغل سرک ششته بود چوک نزدیک خانه بادشاہ یک ریزه پلی کارڈم نوشته کدد که ما از دست گشنگی بیخید عذابم از دست بیکاری هر رقم کار که باشه یکو کس اگر کار داره مرخط خوب برا گونی پشت کدو یا برادر بیلچاو گنٹی یا هر کار کی است مامونم هر کس به من سنزی توق مکد دیل چی مسوخت من دیده هر کس از وقت شنی یکو کس کچی کمک کنه وقتی یکو کس کارم نداره یا پو کس پیسه نداره که خنیخ کارگر ببرده یکو کار خوب بیچاره کمکم نمیتنه
تمی اسنا بادشاہ بور شد بله اسب توقت کی مردم جمع میجی نزدیک اما توقت کی جوان شیشتا جوان مگا پرسان کت کی بچه چیز گبا توقت کی یک ریزه پلی کارد یک ریزه یک کاغذ تابلو رقم پیش کنوشتا کده اشتا که ما بیکارم بیروزگارم یو کس مهربانی کده ماره دا کار ببره بادشاہ کو چیز کار بلد گفت ما هیچ کارم بلد نیم خلاصه هر کار کی بگی مامونم گفتی گو کار خوب بلد گفت یک کولا بسیار خوب کوک منم کولا که دا سرخ میلی خیلی خوب کولا دوزم ایشم دا قابلی بگم که تاکی قوم خیلا بفهمه گفت تو چی رقم کولا جور نی گفت ما او تا کولا جور کنم که هیچ کس پدری کس جور نتنه گفت امی هنر را خوب بلدم بادشاہ گرفته بورتی نه قد خو آدم اختوش کد گفت امیر درون ببرین دما حالی گو جای بیدین مزما که مادم خدیزی گپ مگه بادشاہ رفت چکر مکر خوزد بیگا که ما دا پرسان کدم بچه چطوره گفت هستا میجی خوبه گفت نالمان دادین گفتان خوب سرگون نان دادین گفتم او شنباشه او بیچاره از دیستی بیکاری بیخی بشنا تشنا امور فکر شنباشه صبح بس بیخم بیرین صبح بچه پیش بادشاہ صاحب برد بادشاہ گفت که تو چرنگا کولا تیار نی گفت والا ما بادشاہ صاحب بسیار نایاب کولا تیار نی تو کولا تیار نیم که هیچ قسم تیار نتنا و تاوالی کس نجده چرنگا تیار نی گفت تو پیسہ خوب بیدی چند پیسہ بیدم ده حساب ازو زمان خوب کلو خواست 200-300 درهم گفت بیدی بادشاہ پیسہ داد یک هفته تیر شد باز طلب کرد که بچه کولا کجا گفت کولا کو ما تازه استارت کردم یار پیسہ خوبی دی که ما اور جور کدوارم بیا تازه گفت ما امور شروع کردم دیگه بس چند پیسہ بدم گفت باز این قصد پیسہ بدی یہ باز بادشاہ پیسہ جمی تر سے 4-5-6 ہفتہ تیر شد آخر بادشاہ گفتی بارتی چیز کارم نہیں چی رقم کولا ہے کہ یہ جور نمشا کوئی کد گفت ہو بچا تو چی کار بلی گفت ما کدرو کولا جور نم بادشاہ صاحب گفت تو ورخطانش تو یہ دیکھ پیسے دیگرم بیدی گفت چی قصد جور کده گفت اینمی پیسہ رکی بیدی بز آخر شای بز دیگو صحیح باز هم پیسہ را برد باز یک هفته گم شد باز بادشاہ کوئی کدو بچا چی کار داری گفت صاحب کولا تبالی صحیح بله فرمایا یا بله گو گیردی گو جام مام مورا جور کدم حالا گبور کنمو خراب مشد تو گو کسرهی کو بایا منجی توق کنه گفت چی رنگا جور کده گفت صاحب از اول چی طلا دا گرد گوشیشی نصب کدم خوب طلا شندم از طلا بعد کستا یک لاین دیگه یک گل طلا یک گل نقره یک گل طلا یک گل نقره سیمنا لاین نظیر ما نقره زدم باز دگید گوشه بالی نقره کستا ما نگنای بسیار گرن قیمت نگنای آخر ما قیر زدم فیروزه زدم گفت کای مایری گفت تو گو کسانی کو توق کنه باز ما مایرم یک 3-4 نفر از وزرار رهی کد رفت دو اتاق زی بچه کولا دوز گفت کجای کولا کجای یک دنه پتنوسی بسیار مقبول خالی منیش ضربافت آوار بود اون گلا گد گوشش تیت کده بود بالگی گل را پر کده انداختد مگه نه گفت کجای یہ خالی ہے گفت برتی که خالی نہیں ہے گفت هر کس کی حلال زاده بود اونمو مینگرنا یہ هر کس نمینگرنا حرام خور بالکل نمینگرنا کسایی که فقط حلال مخره بابیش ورا حلال داده اونمو مینگرنا حرام خور کی یک لقمه حرام خورده بشیر نمینگرنا از بعد یک دنه وزیر ماشاءالله واه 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 چی کولا جور کردی از مادر تنم نه یہ توز کجا یاد کرتے چی خوب شسته علی دیگه وزیر مگاله اگر ما نگو ما ندیدم خو مرا حرام خور مگه هر سیر چی تعریف کده رفت بادشاہ گفت چرنگا کولا یا گفت بسیار زبردست کولا یا اے تر کولا جور کده کی تبال کس جور نکده
یک هفته در روز باز گم شد بادشاه. و بچه کجا شدی کولا؟ رفت کوی کد. و صاحب بولو بادشاه وزیرای تو خمده بود دوش کده بود دیگه. گفت نه او وزیرا این دفعه دیگه قسم هستین، یک 4-5 نفر دیگه رایی کد. دان دروازه اونار سرش خلاص کد. گفت تو کنار کدام شما حرام خورین، غدارین، و نمیگرنا. هر کدامشون که بادشاه وفادارین، هر کدامشون که حلال مخرین، اونمو خالی میگرنا ایره. ایره حرام خورا نمیگرنا. ای ارچار رفت پتنو سدید که ون تایشو بس الله کالای کپڑے جلجلی نقطه گلاتی ده. هر کوم یار از مادر تنه واه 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 یار چی کولا جوړ کړي و قرآن هیڅ کس جوړ نه میتنه. خو یې آوازه شد که ورتکی کولا دو زگو تر کولا جوړ کده نه کی هیچ دلیل نداره، هیچ کس توالی تر کولا جوړ نکده، لیکن وہ صرف حلال خورا میگرنا، حرام خورا نمیگرنا. غدار که هر کس خد بادشاه دشمنی در از بادشاه بچ ما اونا نمیگرنا. اونا که بادشاه را خوش داره، اونا که در زندگی خو حرام نخورده، اونا میگرنا. پورا شهر آوازه شد. این بچه بادشاه را گفت اینیم روز ما مردم را نشان میدم بادشاه صاحب، تو برو نشو از محل. اعلان کرد که بچه کولا رمی را تمام دنیا اور توخین چی رقم کولا یا، لیکن امو حرام خورا نمیگرنا ورا، فقط حلال خور میگرنا. فقط امو کسا کی از دل خو قد بادشاه جوړ بادشاه خوش در امنا میگرنا، دیگه کسی کولر نمیگرنا. یار ایم از محل برشد پتنوس بلی سرشی که واه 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 شروع شد. یار چی کولا جوړ کده از مادر تنم واه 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 اینی را مگه کولا دوز. واه یار واقعا در شهر یگو نفر نیه کی بگو مردم اینمی چمورم بازی میده. این پتنوس خالی ہے، میں نے یہ پتنوس ایک چیز لیا. دوستا قرشمو نیا سوسایٹی ازمو، معاشرے ازمو، جامعه ازمو اینمی رقم شده. هر کس فقط از خاطر ازی که وفاداری ما شک نش نبیلیشی یا ہمارا حرام خور کس نہ گیا. درو راست دروغ مگا دروغ را راست مگیا. یار چیز بگم دیگه تبروری یک ریزا تنظیمی دا 12 نفری جوړ شده بود. یک نفر صدر ازو جوړ شده، تازه جوړ شده دا 12 نفر بایلا پیدا کرده. او برادرها که 20 نفر گلدسته گرفته خانهشما رفت. هر روز میگردم که رئیس سازمان رئیس خدا خنجمان فلانی گئی طایفه مورا خانهش گئی او طایفه مورا گئی او طایفه مورا. هر 2-3 روز بعد تقریبا 20-30 نفر گلدسته گرفته. ما آخر پرسان کردم مات کر تلفن کردم ولی یہ تو رئیس جمهوری پاکستان جوړ شده یا تو د اینجیگو جلاوطن حکومت از افغانستان تیار شده، تور جلاوطن حکومت رئیس جمهور تیار کرده. چیز کار شده خندام نمگه مردم محبت داره، به خدا مردم محبت نداره، مردم منافق شده. دور از جان یک بلوغ آدمه، یک بلوغ مردم منافق شده و یک بلوغ مردم که صادقه. او بیچارگو ایران منده که امی کارار چکار کنی. اینال شما اندازه کنید که امی منافقت را، امی دروغگویی را، امی چلبازی را درو کی پروموت منه نام از کی پروموت منه. دیروز شما دیدین سرنا هتل فیسبوک پر بود، یوتیوب پر بود. از طرف اقوام متحده، از طرف سازمان ملل برای وومن امپاورمنت سمینار بود، کانفرنس بود، سر کٹا پروگرام بود که خاتونو را چطور سر پای شسته کنی، خاتونو چطور در رهبری باید لیدرشپ باید. دیدین مردما قد کالای ثقافتی خو شرکت کرده بود. خاتونو مرد کویش بسیار ده احترام قد زنا گب میزد.
از مو یک دانه نیت کیفه کتابخانه داره، بجای ازی که تشویق شنه، بجای ازی که تعریف شنه، بجای ازی که حوصله افزایی شنه. ما خبر ندارم که یک طبقه در نظر از اونا خاتونو چری قصه بوگه، دختروی پڑھے لکھی از مو چری قصه بوگه. بد گپ در ذهن آدم مایه کدام این سوال را پرسان کنه، مگر ما خوش ندارم که گپی بد بگم. نه چرا مو خودمی معاشره زندگی یار کدوم یک دیگه خوب از قافی نیست میشناسه. نشچا خود تعلیم نمونه درو. باز امو روز هم ده که در افغانستان مگفتار کسی اسکول رفت او کافر بشه. حالی امی فتوا ای چی رقمه. ما ایرانم تهران یونیورسیتی بورین سیلکین، صدها یونیورسیتی در ایران بورین سیلکین چی رقم تعلیم از مو چرا مخالفت میشه. لارنس فرابیا همی کی بود؟ یک جاسوس انگریز بود به نام کرمشاه عربی یاد داشت، تلاوت بسیار اعلی قسم تلاوت یاد داشت. در افغانستان رفت نفاق انداخت. دیگر روز ویدیو زوری که کس دیگه جور کرده درباره شما میگم، مختصر ویدیوه اونمور شما شعر منم در اردوه. در پاکستان آمد قاری کرمشاه عربی جور شد. چی حال کرد پاکستان را، هندوستان را، افغانستان را. دوستا دلیلش نمیگه، دوستا نیه دیگه. منا فیک آیدی جور کده خالد او کریم نه. بعضی دوستا مهربانی کده دلیل گفتن. مثلا دلیل یک دوست امروز دبله پوست زیدی صاحب کدی امن و امان یک ویڈیو جور کدن درباره کوئٹہ بک کیفے. یک دوست کمنٹ کده که ازو که در کیفیت شما باید یه اولاتا چر رفته در نیت فلانی نمایش خونه گرفته گفته که یک بلوغ آدم لیکچر آیا. یار لیکچر کلوی در نیت در یوٹیوب هم قدره. ما هم بارها سفارش کردم که فلانی رو گوش کن، بلوز لیپتن رو توف کن، فلانی رو توف کن، فلانی رو توف کن. اگر او طرف باشه خب بس باین اسکول کالج یونیورسیٹی لینگویج سینٹر چیزی که تعلیمی اداره تمام بند کنی. یوٹیوب است دیگه. ای که تو یک انسانی تعلیم یافته، یک انسانی دانشمند را روی بری خو گوش منی او چی تاثیر داره بلی تو که تو در یوٹیوب تو اونی او چی تاثیر داره. نه دوستا نکن امی کردار کشی نکن. خصوصا دیگه قوما درو دختروی خورا کپوش چیسته مشه شاباشی مگه آفرین مگه. در هر سوسایتی هم خوبه هم بد. یار در یک خانه متاسفانه یک دانه بچه چرسی برمشه، یک بچه هیروینی برمشه، یک بچه دوز برمشه. خدا نخواسته. نه است دیگه. مو شما دیده منی سوسایتی هم خوب و بد است. مو چرا یک دو نفر که بد کردار باشه، یک دو دانه مو چری قز قدر هم مشهور مونی وره. مو ی قز کلو مشهور چرا می امینار چرا مشهور می دیگه سوسایتی هر تو کنه. نمونه هم خاتونوی خیلی قز بیزت نمونه. مزی خاتونو که از مو بیزار شد، خاتونوی خودون مو بز مو بگی چرا از مو بیزار. میں نے آزرا خبر یک خود دو کٹا گروپ ہے. یک گروپ ملا پرست، یک گروپ قوم پرست. میں نے گروپ ملا پرست ہم تو کوئی گروپ ہے. یہ گروپ فلانی ملا، یہ گروپ فلانی ملا، یہ گروپ فلانی ملا. میں نے گروپ قوم پرست، میں نے گروپ کی قوم پر خود دانشمند مگا روشن فکر مگا. میں نے زنا ہم گروپ از پالو یک شتیر سے از پس دم دو مزدای او یہ قوم فلانی ہے، یہ دو گروپ فلانی ہے. ما خود خودم گم مرکز دولت ده ما نشیندم مگر دیگرور شیندم. یہ دو فلانی گروپ ہے. بله وہ کس تنقید کو گا تو خود تو گا دمزی پارٹی نہ بدی، تو خود تو گا دمزی مدرسہ نہ بخاندی، تو خود تو گا قدمزی گروپ نہ بدی، تو گا دا MWM نہ بدی، تو گا دا HDP نہ بدی، تو گا دا فلانی گروپ نہ بدی. کس خوشش نداره.
कोशिश नहीं एक दिए खुर कोचरा करें, कोशिश नहीं एक दिए खुर बेइज्जत करें। बाइन बिशन बिले किरदार गप दे, बिले किरदार शख्स ना, बिले अखलाक गप दे, बिले खूबिया माशरा गप दे, बिले खामिया गप दे, खामियार इसलाह करें। ये तरनी है क्या कस एक वो खामिर तनकीद कर बजमो उर्दाव दे बगी तू खू एजेंट फलानी अस्ता एजेंट यार तमाम वो खबर है की एजेंट तनख्वाह की मुखर तमाम वो खबर है। हाँ ये तरनी है कि तमाम दुनिया एजेंट है, तमाम दुनिया एजेंट नहीं है। यक बुलुग आदमा अज जज्बाती हम वो कैसे तरफदारी होना ना अज जज्बात अज या नाफामी बगम या कलो इश्क कलो बगम दोस्ता बाइन दिगा बस है ना हमें खामोश शिश्तो हम ताकैरा शोले खबुखरी पर्दे कने बेखी कलो खब गिरफ्ते खुद खुरा बेखी हद ज़्याद खुद को खब गिरफ्ते जंग न किन दौखरी न किन बाइन दलील बगिन वाह हमेशा शुमो ख्वाहिश कदम कि दलील बगिन एक दिए खुर खनात बिदिन मुँह में तनी बावजूद सद इख्तलाफ पालू द पालू एक दिए बिशी कद एक दिए खंदा कदा राब और कद एक दिए बगल कशी कदा या हमेशा मिलाओ से मुलाकात कने दयक टेबल दयक तरखो बिशी बगैर जंग बगैर तुष्करी बगैर ताना बगैर तनकरी दलील बगी मंतिक बगी एक दिए खुला किनात किन्ना दे दिया अज एक दिए कबूल न कदम जंग खुना किन्ना दौकरी खुना किन्ना मैं बारहा गुफ्तो में यार रोज़ाना सद इख्तलाफ तेरे कद एक दिए चर बिलेज ना जंग नमने अज बराए खुदा हमने औलाता है खुद बेइज्जत न किन हम एक मसल लिया मगर शेर खुद बेइज्जत न किस्सा की दिखा बिलत शेर मुझे खबर नहीं मिसाल फिट हमारे या नमाज बहरहाल वो मी तर कदरी ना दमाई खुद दरो बेइज्जत कदरी जवाना खुद बेइज्जत कदरी सुबह अगर वो अजमो बेजार शुद अगर अजमो थंग मत अजमो में गए ना एना चलिए तर कदा सलामत बशिन तमाम शो उम्मीदवार उनकी बहसाई मनतकी बेसाई मुदल्लल बैन अजर रिवाज बिदिन आया मो एक दिए खुरा उसला कनी गोश्त को कनी यार हम गोश्त का दौर हम याद बिगड़े ना खाली गुफ्तु नहीं है यार एज का सापस काल नहीं है तमाम एक बुलू खामियाद है बाइन एक दिए ख्यात बिगड़ी बाइन एक दिए खुदा बगाल को बिगड़ी तू मुल्ला परस्ती नोश जान तू यार माँ कबिले तू दजोर थोड़ा कौम परस्त जोड़ने में तनु और तू की कौम परस्त हम बेल नोश जान छिदेगा दजोर खुतूर मुल्ला परस्त जोड़ने में तनी ना माँ एक दफ़े गाम गुफ्ता माँ मैंने हजरत काफर न दी तुम हाँ मुख्तलिफ नज़रा मरदम दरा नज़र मुख्तलिफ दरा मगर कि भाई वो बलेजी बेचना नहीं मिलेगा गा खुद में वीडियो जोड़ कर दूँ कि मकतब शेम दबारे हुकूमत ची रकम का बागफ्ता उम्मीदवार हम कि तमाम शुम जोर बशन इंशाल्लाह द गौर द फिक्र अमी वीडियो मरगोश का दशन खामियाश निशानदेही किन कमजोरियाश निशानदेही किन ताकि दिगा इस्तेफादा करना खुद में इस्तेफादा करूँ तमाम हम तर कदक दिए खुद नज़दीक शुने यार हमें दुरिया खुरे एम कनी हमें दुश्मनी ख्वास हो ना एक सर बुगुंडे सच के तमाम शुमार कोई नहीं दुश्मनी है ना मर्दू एक खदिया के आदम दोस्त चुना एक आदम रखत खूब कने एक आदम रखत खूब दोस्त जोड़ करने सलामत बशिन तमाम शुम खुश बशिन हर जाए के हंसते हमेशा सर बुलंद बशिन